اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. والسماء والطارق. سوگند به آسمان و سوگند به طارق. وما ادراک ما الطارق. و تو چه میدانی طارق چیست؟ النجم الثاقب. همان ستاره درخشان است. این کل نفس لما علیها حافظ. هیچ کس نیست مگر آنکه بر او نگهبان و محافظی از فرشتگان است. فلینظر الانسان مما خلق. پس انسان باید بنگرد که از چه چیز آفریده شده است. خلق من ماء دافق. از یک آب جهنده آفریده شده است. یخرج من بین الصلب والترائب. که از میان پشت و سینه بیرون می آید. انه علی رجعه لقادر. بیگمان او بر بازگردانیدن او پس از مرگ قادر است. یوم تبلی السرائر. روزی که نهانها آشکار می شود. فما له من قوة ولا ناصر. پس او را هیچ نیرو و یاوری نیست. والسماء ذات الرجع. سوگند به آسمان پرباران. والارض ذات الصدع. و سوگند به زمین پرشکاف. انه لقول فصل. بیگمان این قرآن سخن جدا کننده حق از باطل است. وما هو بالهزل. و آن سخن هزل و بیهوده نیست. انهم یکیدون کیدا. بیگمان آنها پیوسته حیله و نیرنگ می کنند. و اکید کیدا. و من هم حیله و تدبیر می کنم. فمهل الكافرین امهلهم رویدا. پس کافران را مهلت بده، اندکی آنان را رها کن.